اگه میخواین رابطتون رو بسازید، یک رابطه عالی داشته باشید که توش درک و صمیمیت و دوست داشتن وجود داشته باشه، حداقل باید این مهارت رو که میخوام تو این ویدیو بگم داشته باشید. تحقیقات نشون میدن این اسکیل یا مهارت خیلی تأثیر داره و خیلی مهمه توی ارتباطهای عاطفی و شغلی یا توی ارتباط فرزند پروری. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و تو این ویدیو میخوام در مورد مهارت همدلی کردن صحبت بکنم. کلی تحقیق در این زمینه انجام شده و بدون استثنا همشون نشون میدن که آدمایی که بهره هوشی بالاتری دارن میتونن این مهارت رو به کار بگیرن. ما میتونیم با تمرین کردن به نقطه‌ای برسیم که مهارت همدلی رو یاد بگیریم و انجام بدیم، چون که بسیار مؤثر هست توی ارتباط هامون. آدمی که بلد همدلی بکنه یعنی اینکه آدمای دیگه کنارش احساس امنیت میکنن، یعنی یه آدم امن رابطه ها میتونه باشه. این آدم یک همصحبتی هستش که احساس شنونده بودن خوب رو داره به ما انتقال میده و ما در کنار آدمی که بلد خوب همدلی بکنه میتونیم خودمون رو سانسور نکنیم، هم خودمون هم احساساتمون رو. پس اگه با من موافق باشید، مهارت خیلی مهمیه. ویدیو رو با من همراه باشید تا در موردش بیشتر صحبت کنیم. این ویدیو چند قسمت داره. ابتدا همدلی رو تعریف میکنم و پارامتراش رو میگم. بعدن میگم که اگر میخوایم یه آدم همدل باشیم، یعنی دیگران در کنار ما احساس امنیت بکنن و ما یه همصحبت امنی واسه اونها باشیم، احساس شنونده خوب بودن به اطرافیان بدیم، چه خصوصیاتی باید داشته باشیم. در ادامه میبینیم که موانع همدلی چیا هست، یعنی چه کارهایی نباید بکنیم و انتهای ویدیو مثال میزنم از چند حیطه مختلف و ارتباطهای مختلف، فرزند و والدینی، ارتباط همسران، ارتباطهای کاری، که بهتر متوجه بشیم. بریم سراغ تعریف همدلی. قبل از اینکه تعریف رو بگم، اگه تا الان سابسکرایب نکردید، شما میتونید با عضو شدن و روشن نگه داشتن زنگوله کنارش همراه همیشگی ما باشید. اینجوری براتون نوتیفیکیشن میاد، مطلع میشید و خیلی سریع میتونید ویدیوها رو ببینید. تعریف همدلی چی میگه؟ بهترین تعریفی که میتونیم واسه همدلی بگیم، درک احساسات دیگران بدون اینکه به کارشون یا به رفتارشون یا به حرفشون توجه بکنیم. پس وقتی که اطرافیان ما، دوستمون، همکارمون، بچه‌مون، همسرمون داره از یک شرایط ناراحتی، ناامیدی، عصبانیت، یک شرایط احساسی به اصطلاح ایموشنالی داره صحبت میکنه، بهتره که من سعی کنم خودم رو بذارم جای اون، دنیا رو از دید اون ببینم تا بتونم احساساتش رو درک کنم بدون قضاوت. پس اگه دوستم داره از ناراحتیش میگه، بهترین جمله که میتونه به اون کمک بکنه اینه که بهش بگم چقدر بد، متاسفم، چقدر ناراحت شدم این چیزی که تو داری میگی رو شنیدم. یا اگه بچه‌مون داره در مورد مثلا درس ریاضیش میگه که خیلی بدم میاد، ریاضی خیلی سخته، بهترین جمله که میتونیم بهش بگیم اینه که آره حق با تو، ریاضی درس آسونی نیستش. پس قرار شد که بدون اینکه به حرف یا کار کسی توجه بکنیم، احساساتش رو سعی کنیم لمس کنیم، درک کنیم و بدون قضاوت اون احساسات رو بپذیریم. خب حالا ببینیم که آدمایی که میخوان همدلی بکنن چه خصوصیاتی بهتری داشته باشن. 3 تا خصوصیت مهمه که ما داشته باشیم. اولیش اینه که بتونیم تصور کنیم شرایط اون آدم و خودمون رو بذاریم جای اون آدم، شرایط رو تصور کنیم. دومیش اینه که احساسات اون آدم رو بتونیم متوجه بشیم، لمس کنیم و درک کنیم. و سومین خصوصیتی که آدمایی که همدلی بلدن دارن، فیدبک دادنه، به اندازه و بجا، نه خیلی زیاد، بیش از اندازه‌ای که اون دوست یا اون طرف مقابل ما نیاز داره بشنوه، نه خیلی کم و بی احساس و سرد. پس یه جایی نیاز هستش فقط بادی لنگویج نشون بدم، یه ریاکشنی توی صورتم داشته باشم، یه جایی نیاز هست یه کلمه‌ای بگم مثل اینکه میفهمم، متاسفم، چه بد. پس گفتن این فیدبک ها به طرف مقابل خیلی کمک میکنه و ما رو تو گروه آدمایی که همدلی کردن بلد هستن میگذاره. موانع همدلی چیا هست؟ یعنی چه کارایی نکنیم تا بتونیم تو گروه آدمایی که همدلانه میتونن ارتباط برقرار کنن باشیم.
اولیش اینه که نیاز نیست حرف بزنیم. یعنی خیلی وقتا اون دوست صمیمی ما، همسرمون یا فرزندمون یا همکارمون اومده با ما یه روتینی رو بگه، از روزمرگیش، یه احساساتی که ناراحتش کرده یا عصبانیش کرده صحبت بکنه. لزوما نمیخواد از ما حرفی بشنوه، فقط اومده یه حرفی زده باشه، یه درد و دلی کرده باشه. پس لطفاً به این توجه کنیم که نیاز نیست حتماً تو اینجور شرایط ما حرفی بزنیم و نصیحت کردن ممنوعه، راهنمایی کردن ممنوعه، راهکار دادن ممنوعه. اینا هم تو همین گروه حرف زدن هستش. پس نیاز نیستش که حتما یه حرفی رو بخوایم انتقال بدیم. دومین کاری که باید انجام بدیم اینه که قضاوت نکنیم. من میدونستم تو قبلا کاری کردی که این حرفو زده، حتما تو یه رفتاری نشون دادی که اون این کار رو انجام داده. پس اینا میشه قضاوت کردن اون آدم و اینجوری نمیتونیم رفتار همدلی با اطرافیانمون داشته باشیم. سومین کاری که نباید انجام بدیم سرزنش کردنه. از بس عجولی، هولی، خودت مقصری، تو اون کارو کرده بودی. این هم میشه سرزنش کردن. این کارها هم باعث میشه که ما همدلی رو نتونیم به خوبی انجام بدیم و شنونده یا همصحبت خوبی واسه اطرافیانمون نباشیم. خب حالا 3 نکته خیلی مهم هستش که توی همدلی کردن باید اونها رو یاد بگیریم و انجام بدیم. یکی این که همدلی با همدردی فرق میکنه. ما گاهی وقتا همدردی میکنیم و وقتی همدردی میکنیم اون احساس خوب همدلی رو به طرف مقابلمون نمیدیم. مثال میزنم. تصور کنید که یک کسی افتاده تو چاله. ما میریم کنارش وای میستیم و بهش میگیم که عزیزم ناراحت نباش، منم پارسال افتاده بودم تو چاله. این میشه همدردی، یعنی منم شبیه تو بودم. همدلی که حسش رو درک بکنیم اینه که بهش بگم عزیزم متاسفم، چقدر بد افتادی تو چاله، او پاتم درد میکنه، آخ آخ بمیرم، قربونت برم، دستتم زخم شده. این میشه همدلی کردن. خب پس مراقب همدردی و همدلی باشیم. نکته بعدی اینه که یه وقتایی میخوایم صحبت بکنیم و حرفایی رو میزنیم که خیلی بی‌مورده. یعنی اینکه به طرف مقابلمون احساس میکنیم داریم دلداری میدیم. مثلا دوستمون، همکارمون داره میگه که از کار اخراج شدم و ما میگیم که حداقل خونت واسه خودته، اجاره نباید بدی. یا مثلا دوستی به ما میگه که دیشب نخوابیدم، بچه‌م تا صبح گریه کرد. بعد میگیم حالا حداقل خوش غذا هست، صبحونه میخوره. یا مثلا یکی داره به ما میگه که کات کردم و حالم بده، الان شرایط روحی خوبی ندارم. بعد بهش میگیم که خب حداقل وقتی بود برات کادوهای خوبی میخرید. الان واقعا تو این 2-3 مثالی که زدم کدومش احساس خوب به طرف مقابلمون دادیم؟ هیچ کدومش. ما اصلا درک نکردیم، اصلا انگار شنونده خوبی نبودیم، فقط خواستیم یه حرفی زده باشیم. نکته بعدی هم که اینجا خیلی مهم هست توی مهارت همدلی اینه که گاهی وقتا مسیر به سمتی میره، مسیر گفتگوی ما با اون دوست یا همکار یا همسرمون به سمتی میره که ما میتونیم بهش پیشنهاد بدیم که کاری از دست من برمیاد، میخوای برات کاری انجام بدم؟ چون قبلتر گفتیم اون اومده صحبت کنه و بره، نه راهکار از ما میخواد نه چیز دیگه ای. ولی گاهی وقتا مسیر به سمتی میره که انگار میتونیم این رو بگیم، فضا آماده است و میگیم که اگه کمکی از دست من بر بیاد من هستم و هر کمکی نیازه به من بگو. اینم میتونه ما رو جزو گروه‌های همدل قرار بده. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لایک کنید. با لایک های شما یوتیوب به تعداد افراد بیشتری این ویدیو رو نشون میده، شاید برای اونا مفید باشه و به دردشون بخوره. و شما که تا اینجای ویدیو اومدید احتمالاً به آموزش مهارت‌های زندگی علاقه‌مند هستید. یه لینک براتون میاد، مهارت نگفتن، اونم مهارت کاربردی مهمی هست. اگه دوست داشتید اون ویدیو رو هم مشاهده کنید. و اما بریم سراغ مثال‌هایی که قرار بود انتهای ویدیو بگم خدمتتون. تصور کنید همسر ما میگه که رئیسم توی اداره خیلی عصبانی بوده امروز و داد و بیداد میکرد، به همه گیر میداد، مثلا پرونده های منو پرت کرد، کاغذهای منو پرت کرد رو میزم و من خیلی عصبانی شدم. بهترین جمله که میتونیم بگیم چی هست؟ بدترین جمله چی هست؟ بهش فکر کنید. شما میتونید ویدیو رو پاز کنید و بعد جمله های منو بشنوید. بهترین جمله اینه که بگیم واقعا برگه ها تو پرت کرد، یا متاسفم، چه بد. اینا بهترین جمله هاست.
بدترین جمله ها که تو اون گروه موانع همدلی بود، یکی از اونا میتونه باشه. مثل این که مثلا به همسرمون بگیم که خب تو هم امروز دیر رفته بودی سر کار. یا مثلا به همسرمون بگیم که سخت نگیر، خیلی حساس هستی. حالا یه مثال دیگه توی فرزند پروری. فکر کنید یه بچه 7-8 سالمون اومده و داره میگه که بابا من عمو رو دوست ندارم، از عمو بدم میاد، مثلا توی پارک به داداش بستنی داد به من نداد. خب بازم میتونید ویدیو رو پاز کنید، جمله‌های مثبت و منفی رو تو ذهنتون بیارید. بهترین جمله‌ای که میتونیم بگیم اینه که واقعا چه بد. بدترین جمله ممکن هم این هستش که بگیم نه اشتباه میکنی، عمو تو رو هم خیلی دوست داره، عاشق توه. ما اینجا اصلا احساس این بچه رو ندیدیم که از یه موضوعی ناراحت. یا مثلا به نوجوانمون که داره از مدرسه بد و بیراه میگه، عصبانی، ناراحته، چرا باید بریم مدرسه، درس‌ها سخته، کتابا حجمشون زیاده. بهترین و بدترین جمله‌ای که میتونیم بگیم چیه؟ بهترین جمله اینه که راست میگی، حق با توه، میشد کتابا حجمشون کمتر باشه. آره عزیزم، درس خوندن یک کارهای سخته، درس خوندن کار آسونی نیست. اینا جمله‌های همدلانه است. و جمله بد و منفی میتونه چی باشه؟ اونی که معمولا ما مامان باباها میگیم و اونم اینه که خب ما هم همین کارو کردیم، ما هم اینا رو خوندیم. یادتون باشه این ما هم این کارا رو کردیم شبیه همون چاله هست، کنارش وایسادیم میگیم ما هم پارسال افتاده بودیم تو چاله، کمکی به احساس اون نکردیم اصلا. یا اینکه مثلا میگیم خب چاره ای نیستش که خب اگه بخوای دست فروش نشی باید مثلا معلومات بیشتری داشته باشی. اگه بخوای یه شغل خوب داشته باشی مجبوری درس بخونی دیگه، چاره ای نیست که بایدیه. خب چقدر احساسش رو درک کردیم. یا تصور کنید مثلا همسرمون به ما میگه که خواهرت خیلی بد حرف میزنه، خیلی بد شوخی میکنه، مثلا تو اون مهمونی من خیلی تحقیر شدم، این چه شوخی بود. بهترین جمله، بدترین جمله‌ای که ما میتونیم بگیم چیا هست؟ بهترین اینه که متاسفم، حق با توه، بهتر بود نمیگفت. و بدترین جمله اینه که تو خیلی حساسی، بابا چقدر حرفا رو بزرگ میکنی، گیر دادی ها، اون که اصلا چیزی نگفت، اون که اصلا منظوری نداشت. خب یکی از مهارت‌های خیلی مهم و کاربردی مهارت کنترل خشمه و ویدیوش داره به شما پیشنهاد میشه. حتما این ویدیو رو ببینید. این مهارت کنترل خشم هم بسیار مؤثر هست توی ارتباط‌های بین فردی.